اگه تو هم میخوای بدونی چطور میتونی هر شب 1,000,000 سکه رایگان از این همستر دریافت بکنی، این ویدیو رو از دست نده. کد مورس ترفندیه که چند روز این بازی جذاب ازش داره استفاده میکنه که بتونه به شما یک هدیه رایگان هر شب رأس ساعت 10:33 بهتون بده. 10:33 به وقت ایران کد مورس تو کانال های مختلف قرار میگیره و من الان میخوام بهتون بگم که چطور میتونید این کد مورس رو بزنید و اون 1,000,000 رو ازش بگیرید. اول از همه باید بیان روی این قسمتی که همستر هست، قسمت اکسچنج. بعد بالا سمت چپ ارن پر تپ، اینو 3 بار روش کلیک کنید تا اینکه این همستر دورش قرمز بشه. حالا کد مورس اگه باش آشنایی نداری بهتون بگم که کد مورس برای تمامی حروف تعریف شده است و از نقطه و خط فاصله تشکیل شده. شما وقتی که انگشتتون رو یک بار روی این بزنید میشه نقطه، ولی وقتی که نگه دارید روش میشه خط فاصله. پس این از این که نقطه و خط فاصله چه فرقی دارن و چطور بذاریم. یه بار بزنید میشه نقطه، نگه دارید روش میشه خط فاصله. کد مورسی که الان میخوام بهتون بگم کد مورس وب 3 هستش. اینجا خودتون میبینید که براتون قرار دادم. یه نکته‌ای که خیلی مهم هستش و من خودم اشتباهی انجامش میدادم، میخوام که شما انجامش ندید، اینه که بچه‌ها حواستون باشه وقتی که وارد بازی میشید و میخواین کد مورس رو بزنید، انرژیتون تقریبا کامل باشه. یعنی قبلش تپ تپ نزنید روی همستر انرژیش صفر بشه بعد تازه بخواین کد مورس رو بزنید، چون با هر بار انگشتی که روش دارین میزنین دارین این انرژی رو کم میکنین و وقتی که کلا انرژی نداشته باشی این هی وسطش استاپ میکنه تا بتونه اون عدد رو به دست بیاره. به خاطر همین کل رمزتون اشتباه میشه و اعصابتون ممکنه خورد بشه. 10 بارم بزنید بازم رمز درست در نیاد. حالا کد مورس رو وارد میکنم. روی چک د پرایس میزنید و تموم. 1,000,000 سکه رو گرفتید به همین راحتی. برای دیدن ویدیوهای بعدیمون چه راجع به همستر چه راجع به موضوعات دیگه حتما کانال فکت باز رو سابسکرایب کنید. مرسی که تا انتها همراه هم بودید.